می وطن منی جان و منی تن بابوشم منتی فدا می وطن هست دادا قشنگ ساری می وطن منی جان و منی تن بابوشم منتی فدا می وطن هست دادا کبوتر من بال و پر من الو سلام داداش علی. اوه داگ پویا مچاله چطوری رفیق خوبی؟ چاکرتم داداشی فدات شم. کجایی؟ من دور خونه. جونم من سمت خونه تون بودم میخواستم بیام بریم با هم پیکی بزنیم. گفتم ترقاه بریم با هم بخوریم. آخه درد بلاد اگه با رفیق اون شب که باش اومدی اگه هستی بی خیال. نه با اون نیستم داداش، با عشقم هم میخواستم بهت معرفیشم بکنم. بیا بده گاز بودو بیا. الان میام دنبالت. بیا پایین که رسیدم. بیا دولتو گردم بیا. چی کردی؟ به به داش پویا مچاله سلام دایالی گل. تو دوباره مست کردی ها؟ میگم داش پویا پشت این پژوی وایسا، من که بچه قراری وسیله برام بیاره. چند لحظه شهرمند داداش های دورت بگرده هم نیچون فدات. این پیکم میزنیم سلامتی خطای جاده که تکی پار میشن ولی هم جدا نمیشن. این هم سلامتی خودت عشقم، جمع و پایداریم. در سلامتی خودت پویا مچاله که فقط یه ناموسی هم دیگه جدا داریم. جونه داداشم. دایالی من حالم خوب نیست، چه پایم دارم همه چیز 4 تا میبینم. بیا بشی پشت ماشین. بیا خب داداشم 2 تا پی کمتر. دستت بکش، لمس نکن زندگیم رو. میترسم تیغ شرفم دستات ببره. عرق خوردی مست کردی. یه شبم 1000 شب نمیشه. امشبم پیش خودم. ببین دختر گل، من استخون تو جلو سگ من نمیندازم، چون بیزاد میشه. بیزاد شد هار میشه، پاچه خود من میگیره. تازه یادم اومد من اگه سیاه مست حال من باشم چراغ خطرم ناموس من، ناموس رفیقم ناموس منه. به خود تو گوشت بده بزرگیتم گوش کنه. کسی که به دوست دختر رفیقش رحم نکرد به ناموس رفیقش هم رحم نمیکنه.
الان بیا بشین پشت ماشین. این چا چقوتونو داره، عزت زیاد. این درد باری که سرم اومده تمی بتر تر عذابم نره خمیقت خرابم کلونی گرام خمیقت زلیلم که حالم بره